بالحجت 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 بالحجه عجل الله تعالی فرجه الشریف. این قرآن ها رو دست بگیرید. یبن الحسن یبن یبن الحسن یبن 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 الحسن. سیدی بازا که پیغمبر صدایت میزند. امام زمان کجا امشب احیا گرفتی؟ سیدی بازا که پیغمبر صدایت میزند، مادرت صدیقه اطهر صدایت میزند، بازوی مجروح زهرا چشم گریان حسن، دستهای بسته حیدر صدایت میزند. آقای من 14 قرن است که از قلب مزاری گم شده، پهلوی بشکسته مادر صدایت میزند.